سلام دوستان، به کانال آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو طرز تهیه کیک برزیلی دسپاسیتو رو خواهیم داشت. ترکیب کم نظیر کاکائو، قهوه، شکلات و خام لذت یک عصرونه دلپذیر رو به یادگار میگذاره. اگر حاضر هستید شروع میکنیم. در یک ظرف 3 عدد تخم مرغ، نصف لیوان شکر رو با هم زن حسابی مخلوط میکنیم تا رنگ اون برگرده و کرم رنگ بشه. نصف لیوان آرد رو 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر و 1 قاشق چایخوری هم وانیل اضافه میکنیم و با همزن مخلوط میکنیم. در مرحله آخر 2.5 قاشق پودر کاکائو به خمیر کیک اضافه میکنیم. خمیر رو در قالب کیک میریزیم. ترجیحاً از قالب‌های کمربندی استفاده میکنیم تا بعداً در تزیین کیک مشکلی نداشته باشیم. در فرن با دمای 160 درجه که از قبل گرم شده برای مدت 20 تا 25 دقیقه کیک پخته خواهد شد. قالب کیک من چون بزرگ بود، فرم حسابی گرم بود، حدوداً 15 دقیقه کیک پخته شد. بعد از پخت اجازه میدیم کیک به دمای محیط برسه تا وارد مرحله تزیین بشیم. از طرف دیگه برای تهیه شربت کیک روی اجاق 1 لیوان شیر، 1 قاشق غذاخوری کاکائو و 2 قاشق غذاخوری نسکافه رو با هم مخلوط میکنیم. وقتی شیر به جوش رسید شعله رو خاموش میکنیم. اجازه میدیم شربتمون خنک بشه. 100 گرم شکلات تلخ و 50 گرم شکلات شیری رو به روش بنماری آب میکنیم. و میگذاریم تا کمی خنک بشه. برای تزیین کیک در ظرفی جداگونه 2 پاکت خامه صبحونه با 1 قاشق پودر شکر رو با همزن میزنیم تا خامه فرم بگیره. شکلاتی که آب کردیم رو به خامه اضافه میکنیم و در یخچال برای 1 ساعت قرار میدیم. در این مرحله اگر کف قالب کیکمون کاغذ روغنی پهن کرده باشیم، ابتدا اون رو از کیک جدا میکنیم. سپس روی کیک رو شربتی که از قبل آماده کرده بودیم پخش میکنیم. و همه خامه رو روی سطح کیک میریزیم. خامه‌ای که اینجا استفاده کردم به اندازه کافی در یخچال سرد نشده بود. به خاطر همین هنوز کامل فرم نگرفته. در پایان کیک رو برای 1 شب در یخچال قرار میدیم. برای تزیین روی کیک هم میتونید هر چیزی که دوست داشتید استفاده کنید. من از سس شکلات استفاده کردم. سس شکلاتی که من استفاده کردم متاسفانه کمی شل بود و فرم دلخواه رو نتونستم بکشم. فکر میکنم اگه با میوه‌های جنگلی مثل توت فرنگی تزیین میشد هم طعم دلپذیرتری به کیکمون میداد و شکل زیباتری داشت. نوش جان. اگر از این ویدیو خوشتون اومد خوشحال میشم لایکش کنید و بین دوستانتون به اشتراک بگذارید. شما اگر این دستور رو تهیه کردید لطفاً تجربیاتتون رو با من به اشتراک بگذارید. برای اینکه ویدیوهای بعدی من رو از دست ندید
لطفاً روی دکمه سابسکرایب و زنگوله کنار اون کلیک کنید.